سلام و درود خدمت شما. امیدوارم که روز بسیار خوبی داشته باشید. در این کلیپ می‌خوایم در مورد کسب درآمد دلاری به صورت آنلاین در حوزه ارزهای دیجیتال با هم صحبت بکنیم. یک نکته مهم که در مورد این کسب و کار وجود داره این که این کسب و کاریه که برای همه درآمد داره. 1 میلیارد تومان در هر ماه میتونید پول در بیارید. حتی اگر روزی 1 ساعت وقت بذارید یا روزی 10 ساعت وقت بذارید، بیکار باشید یا کارمند، بی علاقه باشید، بی استعداد، خجالتی، شما میتونید اینجا 1 میلیارد در ماه پول در بیارید. اما کسب و کار ما چیه؟ یه مقدمه داره. میگه هزاران سال پیش مبادله کالا به کالا بود تا اینکه پول اختراع شد. پول کاغذی متمرکزه. متمرکز یعنی چی؟ یعنی که در کنترل دولت و بانک‌ها و اداره مالیاته. حتی وبسایت‌ها و شبکه‌های اجتماعی متمرکزن. چرا؟ چون اطلاعات کاربران توی سرورهای مرکزی ذخیره‌اند و این اصلا به نفع کاربران نیست. سال 2008 سیستم غیر متمرکز به وجود اومد. امنیت این پروژه ها 100%. چرا؟ چون اطلاعات تو سرور ثابتی ذخیره نیست. اطلاعات به صورت بلاکچین تو کل اینترنت ذخیره است و در اختیار هیچ فرد یا سازمانی نیست. بلاکچین یک روش جدیدی است برای رمزنگاری. ارزهای دیجیتال بر مبنای بلاکچین به وجود اومدن و اطلاعات توی کل اینترنت پخشه. هر کاربر خودش میشه یه سرور. کاربر بیشتر میشه غیر متمرکزتر، میشه امنیت و ارزش بسیار بالاتر. بیت کوین سال 2008 به وجود اومد، اما تا سال 2024 20 میلیون برابر شد. چرا؟ به خاطر اینکه کاربرش افزایش پیدا کرد، تراکنش روش افزایش پیدا کرد، هر روز غیر متمرکزتر شد، بهش پول وارد شد و الان 4 میلیارد تومان هر یه دونه بیت کوین، در صورتی که سال 2008 3 تومان بود. پس دنیای ارزهای دیجیتال که بر بستر بلاکچین و دنیای غیر متمرکزه نیاز به این داره که هر روز گسترش پیدا بکنه. اگه یه کاربر یعنی یه سرور، پس دوست داره که هر روز کاربراش بیشتر و بیشتر و بیشتر بشن. یه باشگاهی وجود داره به نام باشگاه اسمارت بایننس پرو. میگه بایننسی بشید و دیگران رو بایننسی کنید. بایننس رو دیگران معرفی بکنید. بایننس چیه؟ بزرگترین صرافی ارزهای دیجیتال دنیاست و سومین ارز و بلاکچین بزرگ دنیا رو داره به نام BNB و دلش میخواد از اینی که هست بزرگتر بشه. خب وقتی به اینجا میرسیم یاد یه سری شرکت‌هایی میافتیم که اصلا نه علاقه‌ای بهش داریم نه حوصله‌شو داریم، سابقه اینام ظاهرا همچین خوبم نیست. اما این نکته بسیار مهم، یه چیزی در دنیا اختراع شده به نام قرارداد هوشمند یا اسمارت کانترکت. میگه علاوه بر اینکه بیت کوین غیر متمرکزه و ارزهای دیجیتال غیر متمرکزن، پروژه ها رو هم میشه غیر متمرکز کرد. خب از چی میترسیم؟ از اینکه یک انسانی پشت یک سایتی پول مردم رو بگیره. خب اون انسان از روی پشت سایت ور میداریم، پروژه ها به صورت اتوماتیک انجام بشن، غیر قابل توقفن، غیر قابل تقلبن، غیر قابل هک هستن و میشه توش به راحتی یک عمر کار کرد. پروژه های غیر متمرکز در کنارش دیفای دارن. دیفای یعنی دیسنترالایزد فایننس، یعنی امور مالی غیر متمرکز. ما در حال حاضر توی دنیا سپرده‌گذاری غیر متمرکز داریم، صرافی غیر متمرکز داریم، وامدهی غیر متمرکز داریم و 10 ها چیز غیر متمرکز داریم که همشون توی گروه دیفای ها و اسمارت کانترکت ها قرار دارن که به راحتی مردم میتونن توش کار بکنن بدون که اصلا نگران امنیتش باشن. شبکه سازی متمرکز رو اینجا توی کادر قرمز میبینید. یک کاربر جدید یک مبلغی رو مثلا 100% رو به مدیر عامل میده که پشت یه سایتیه و اون بر اساس یک الگویی مثلا چند تا 5% به تبلیغ کننده ها میده. هر وقت بخواد میتونه سایت رو ببنده و میتونه پولها رو بگیره و بقیه پولم دستمونه. اما توی شبکه سازی غیر متمرکز که پایین به رنگ سبز میبینید، کاربر جدید 100% مبلغش رو به بلاکچین میده، نه به یک فرد. و بلاکچین 100% پول رو به تبلیغ کنندگان میده و این روال تا بی نهایت ادامه داره. حالا پس میشه توی اسمارت بایننس پرو کار کرد. چیکار کنیم؟ به اندازه $100 ارز بایننس بخرید برای رجیستر و ثبت نام. به دیگران بگید این کارو بکنن. خب این پولا کجا میره؟ نکته مهم، 100% مبالغ رجیستر و ثبت نام و کل این $100 ها هر 1 ساعت به عنوان پاداش به کاربران پرداخت میشه. حتی یک نفر خارج از این پروژه هیچ پولی بهش نمیرسه. این یک پروژه 100% کاربر محوره که خروجیش 100% و مالکینش خود کاربران هستن. از اونجایی که 100% غیر متمرکزه، پس بدون دخالت انسانه، بدون ادمین یا مدیر عامل، بدون تاریخ انقضا یا توقفه و بدون وبسایته. یعنی روی خود سایت جهانی بلاکچین بایننس داره انجام میشه و از این بالاتر دیگه ما امنیت نداریم. خب در ازای این $100 چی به ما داده میشه؟ 2 تا لینک رفرال یا تبلیغ بهتون داده میشه.
بهتون اجازه میده که 18 بار در قرعه کشی این سیستم شرکت کنید و برنده جایزه‌های $5 بشید. بهتون 300 واحد SPT3 میده که سهام اسمارت بانک هست که در چند دقیقه آینده بهتون میگم اسمارت بانک چی هست. و بهتون آموزش‌های تخصصی و حرفه‌ای ارزهای دیجیتال میده که بیرون شاید بالا بر 10 الی 20 میلیون تومان قیمت داشته باشه، اما شما میتونید با $100 که تقریبا با دلار الان میشه 6 میلیون تومان همه اینها رو یک جا داشته باشید. خب این $100 چطور تقسیم میشه؟ 90% و $90 میره به قسمت توسعه دهندگان، اونهایی که افراد جدید رو معرفی میکنن و این باشگاه رو بزرگ میکنن و توسعه میدن. 5% به قسمت اسمارت گیفت یا همون قرعه کشی میره و $5 میره به قسمت ریوارد کلیک. نکته مهم اینه از اونجایی که اینجا هیچ فردی پشت سیستم وجود نداره، حتی دکمه پرداخت پاداش رو خود کاربران میزنن و برای این هم پاداشی در نظر گرفته شده.